بدبویی دهان یک شکایت شایع در بین بیماران مراجعه کننده به مطب متخصصین داخلی و گوش حلق و بینی، دندانپزشکان و پزشکان عمومی هست. اکثر بیماران بدون گرفتن نتیجه خاصی از مراکز درمانی خارج میشن و گاه این پدیده باعث بروز مسائل جدی در اونها و خانواده هاشون میشه. من دکتر حمید سجاد هستم، متخصص داخلی. توی این ویدیو و ویدیوهای بعدی به عنوان ویدیوهای شماره 2 بدبویی دهان میخوام درباره همه علل بوی بد دهان صحبت کنم. اگه علاقه‌مند هستین ادامه ویدیو رو ببین. با وجود شیوع بالا، بررسی‌های انجام شده روی این مشکل کمه و غالب کتاب‌های درسی دندانپزشکی و پزشکی درباره اون چیزی نگفتند یا حاوی نکات کمی هستند. برای همین اغلب فارغ التحصیلان گروه پزشکی راه حل‌های زیادی برای انبوه مراجعه کنندگان ندارند. از طرف دیگه شرکت‌های بزرگ سازنده وسایل بهداشت دهان که قاعدتاً باید چنین تحقیقاتی رو پشتیبانی مالی کنن، غالباً فقط مایل به پشتیبانی از تحقیقاتی هستند که محصولات اونها رو بررسی کرده و فروش تجاری داشته باشن. موضوع قابل ذکر این که همیشه نمیشه علتی برای بوی بد دهان پیدا کرد. این مسئله به دلیل تنوع علل اون و اندک بودن بررسی‌های انجام شده هست. اولین دلیلی که میخوام در موردش صحبت کنم بوی بد دهان به علت افزایش سن هست. بوی دهان شیرخواران و کودکان شیرین، بوی دهان در دوره بلوغ غیر ناخوشایند، بوی دهان بالغین تند و بوی دهان افراد سالخورده سنگین و زننده توصیف شده. همراه با افزایش سن باکتری‌های دهان زیاد میشن و شاید به همین دلیله که زنندگی بوی دهان با افزایش سن بیشتر میشه. علت دومی که میخوام بررسی کنم بوی بد دهان در اوایل صبحگاه هست که به نفس ناخوشایند صبحگاهی معروفه و شاید هم شایع‌ترین علت بدبویی دهان باشه. دهان در سر تا سر روز به وسیله بزاق شستشو میشه. به هنگام خواب جریان بزاق کم میشه و بزاق گرد آمده به آرامی تغییر میکنه و همین مسئله باعث بودار شدن بزاق میشه. از طرف دیگه ذرات غذا و سلولهای سطحی جدا شده محیطی مناسب برای تغییر جمعیت میکروب‌های طبیعی دهان هستند که ما بهش میگیم فلور میکروبی دهان. با تشدید رشد باکتری‌ها و تخریب این مواد نفس ناخوشایند صبحگاهی پدید میاد. پس از برخاستن از خواب با خوردن، نوشیدن و صحبت کردن جریان بزاق تحریک شده، مواد را شسته و نفس صبحگاهی به طور طبیعی برطرف میشه. علت سومی که میخوام بررسی کنم بدبویی دهان در کسانی هست که گرسنگی کشیدن. کسانی که به عللی مثل رژیم غذایی یا روزه‌داری یک یا چند وعده غذایی را نخوردن دهنشون بوی ناخوشایندی داره. بعضیا معتقدن این مسئله به علت بازدم ریوی محصولات فرار متابولیسم چربی ها و پروتئین های بدن. کاهش جریان بزاق و خشکی دهان هم قطعاً نقش مهمی داره. علت بعدی که میخوام اشاره کنم بدبویی دهان در زنان قاعده هست. در برخی منابع به بوی بد دهان در زنان قاعده اشاره شد. احتمالاً روز قبل از شروع قاعدگی شروع میشه و گفته شده در زنان با قاعدگی دردناک بیشتر رخ میده. علت بعدی بدبوی دهان به علت مواد غذایی هست که میخوریم. سیر شناخته شده ترین غذا در این مورد. دیده شده که دادن سیر از راه فیستول‌های دستگاه گوارش و حتی مالیدن اون به پاهای فرد میتونه منجر به بوی سیر در دهان بشه. پیاز، ماهی، غذاهای ادویه‌دار، رژیم‌های پرچربی، نوشابه‌های الکلی و رنگ‌های غذایی از سایر مواردی هستن که بوی خاص خودشون رو دارن. علت بعدی علت دارویی بوی بد دهان هست. آنتی هیستامین ها، خواب‌آورها، آمفتامین ها، ضد افسردگی ها، مدرها و ادرارآورها، ضد احتقان های بینی، آنتیکولینرژیک ها، بعضی مکمل ها، داروهای اعصاب و روان از داروهایی هستن که میتونن باعث بوی بد دهان بشه. گزارشی از یک بیمار وجود داره که استفاده نادرست از تتراسیکلین باعث زبان سیاه مودار و بوی بد دهان شده که با قطع دارو هر دو برطرف شد.
اگه شما دارویی مصرف نمی کنید که هیچی، مسئله منتفیه و از این علت رد بشید. ولی اگه دارویی مصرف میکنید و ممکنه در این لیست نباشه، کافیه یه تحقیقی توی اینترنت بکنید که آیا در سایتی اشاره به ارتباطش با بوی بد دهان شده یا نه. علت بعدی بوی بد دهان در سیگاری ها هست. استفاده از سیگار باعث بوی نامطبوعی در دهان میشه که تا مدت زیاد باقی میمونه. علت بعدی بیماری های دهان و دندان هست. باکتری های طبیعی دهان قادر به تولید ترکیبات فرار سولفور هستن که بوی بد ایجاد میکنن. سولفید هیدروژن و متیل مرکاپتان و دیمتیل سولفید مهمترین اینا هستن که ارتباط اونها با بوی بد دهان مشخص شد. این گازها ناشی از فعالیت میکروب‌های دهان روی مواد باقی مانده غذا و بقایای سلول‌های سطحی بافت‌های دهان هستند. بنابراین باقی ماندن ذرات غذا یا هر وضعیت دیگری که باعث تسریع رشد باکتری‌های دهان بشه میتونه به بوی بد دهان بیانجام. بهداشت ضعیف دهان باعث باقی ماندن ذرات غذا در دهان میشه. عدم رعایت بهداشت دهان به خصوص در عقب مانده‌های ذهنی، معلولین و بیماران شدیداً ناخوش عامل مهمی در ایجاد بوی بد دهان است. در پریودنتیت و ژنجیویت که بیماری‌های وابسته به بافت نگهدارنده دندان و لثه هستند، در اثر خونریزی‌های خفیف و مکرر و وجود بافت از بین رفته و تجمع میکروبی محیط رشد مناسبی برای ایجاد بوهای متعفن میشه. بوی بدی که در این دو مورد ایجاد میشه جزو ناخوشایندترین موارد. دندانهای مصنوعی که به خوبی جفت نشده باشن به علت تجمع ذرات غذا سبب بوی بد دهان میشن و وسایل ارتودنسی هم با همین مکانیزم عمل میکنه. پلاک های دندانی توده های چسبنده ای از میکروارگانیسم ها هستند که روی ریشه و تاج دندان ها تجمع میکنن و به خصوص اگر همراه با التهاب بافت محافظ دندان ها باشن میتونن باعث بوی بد دهان بشن. التهاب تاج دندان و پوسیدگی دندان ها نقش کمی در بوی بد دهان دارند، مگر آنکه با یک بافت نرم مرده‌ای همراه باشد. طولانی شدن بافت‌های نرم عمودی روی زبان که پاپیلا نام دارن هم میتونه باعث تسهیل رشد باکتری‌های موضعی دهان بشه. این حالت ممکنه به صورت بیدلیل یا در اثر استفاده از آنتیبیوتیک‌ها، مصرف الکل، کم آب شدن بدن و یا به علت یه بیماری باشه که همه قسمت‌های بدن رو درگیر کرده باشه که ما بهش میگیم مولتی سیستم. در خشکی دهان کاهش جریان بزاق مکانیزم‌های پاک کننده طبیعی دهان رو مختل میکنه و منجر به بدبویی دهان میشه. خشکی دهان هم میتونه در اثر بعضی بیماری‌های خاص، پرتودهی به سر و گردن، تب، کاهش مصرف آب، تنفس با دهان، برخی بیماری‌های پاروتید مثل اوریون یا آبسه غده پاروتید باشه یا به علت بعضی داروها باشه مثل داروهای ادرارآور، آنتیکولینرژیک ها، آنتی هیستامین ها، ضد افسردگی‌های سحرقه‌ای و داروهای ضد پرفشاری خون. گاهی در استوماتیت یا گلوسیت که التهاب زبان و دهان هستند، هنگامی که زخم‌های باز و شکاف‌ها یا پاپیلاهای برجسته شده ذرات غذا یا بافت‌های جدا شده رو گیر بیاندازن میتونن باعث بوی بد دهان بشه. کمبود ویتامین‌های مثل آ یا ویتامین B12 و کمبود موادی مثل آهن یا روی هم ممکنه باعث خشکی مخاط دهان بشه. عفونت‌هایی مثل سرخک، دیفتری یا برفک که زبان یا قشاهای مخاطی رو درگیر میکنن به علت تخریب بافتی و تغییر جریان بزاق بوی بد دهان ایجاد میکنن. خونریزی‌های دهان به خصوص در افراد ناتوان که نمیتونن دهان خودشون رو تمیز کنن، یک محیط مناسب جهت تولید گازهای بدبو توسط باکتری‌ها فراهم میشه و در ژنجیویت یا التهاب لثه، هموفیلی
سرطان‌های خون یا شیمی درمانی ناشایع نیست. در ضایعات توموری اولیه بدخیم و خوشخیم دهان شامل تومورهای زبان، لثه، گونه‌ها یا کام، بوی بد به سبب تجمع سل‌های مرده، نشت خون و گیر افتادن ذرات غذا ایجاد میشه. خب تا حالا درباره عللی صحبت کردیم که در دهان و دندان وجود داره و باعث بوی بد دهان شده. اما بیمارای بینی هم ممکنه باعث بوی بد دهان بشن. آبریزش معمولی از بینی بوی ناخوشایندی نداره. حتی ترشحات چرکی و غلیظ ناشی از عفونت‌های مجاری فوقانی تنفسی به ندرت بو داره. سوراخ شدن ساده دیواره وسط بینی ناشی از مصرف کوکائین، دستکاری طولانی مدت بینی یا به صورت عارضه از جراحی معمولاً با بوی بد همراه نیست. ضایعات تخریبی مثل جذام، گوم سیفلیسی که یک عارضه طولانی مدت سیفلیس در بینی هست و بعضی بیماری‌های دیگه میتونن باعث بوی بد بشن. جسم خارجی فراموش شده در بینی به خصوص در کودکان و افراد عقب مانده ذهنی میتونه باعث بوی بد دهان بشه. در تومورهای حفره بینی گرچه ناشایع هستن ولی به علت نشت خون و نکروز بافتی ایجاد بوی بد شایع. بیماران با سینوزیت مزمن ممکنه بوی بد دهان داشته باشند. در چنین حالاتی وجود عفونت مطرح میشه. اگر سینوزیت حاد مخرس هست و بیمار هم بوی بد دهان داره باید به فکر آبسه دهان باش. التهاب لوزه حلقی به نام تونسیلیت یک علت شایع بوی بد دهان حالت مزمن شده است، یعنی طولانی مدت بوی بد دهان داره. عفونت مکرر لوزه ها منجر به التهاب مزمن حلق یا تونسیلیت مزمن میشه. گاهی منافذ عمیقی در لوزه وجود داره که باعث جمع شدن غذا، بزاق و سلولهای مرده میشه. اگر مکانیسم های طبیعی منافذ رو پاک نکنند تجمع این مواد باعث التهاب لوزه ها میشه. زخم جراحی ناشی از برداشتن لوزه به علت خونریزی و وجود بافت نکروتیک برای چند روزی بدبوه. آبسه دور لوزه ها هم یک عفونت چرکی، حاد و بدبوه. اما عفونت گلو به وسیله هر عامل ایجاد بشه میتونه باعث بوی بد دهان بشه. شدت بو احتمالاً در دیفتری شدیدتره. این مسئله به علت جدا شدن سلولهای مرده، بهداشت ناکافی دهان و تشدید رشد اون میکروب‌های طبیعی دهان است. التهاب حنجره در ابتدا با بوی بد دهان همراه نیست. با پیشرفت بیماری به علت اختلال در بلع و تجمع مواد التهابی بوی بد ایجاد خواهد شد. ممکنه در قسمت بالای بری یک شکاف طبیعی و بدون دردی وجود داشته باشه که ما بهش میگیم دیورتیکول زنکر. گاهی غذا و بزاق در اونجا تجمع پیدا میکنه و باعث ایجاد بوی بد میشه. وجود جسم خارجی در حلق به خصوص در افراد عقب مانده ذهنی میتونه سبب بوی بد دهان بشه. دیورتیکول های مری با مکانیسمی مشابه دیورتیکول زنکر بوی بد ایجاد میکنن. در آشالازی یا بیماری شل شدن انتهای مری به علت تجزیه غذا مایعات و بزاق در انتهای مری جمع میشه و تولید گاز میکنه که خودشو به صورت آروغ‌های بدبو نشون میده. آشالازی میتونه باعث عفونت ریه مزمن هم بشه که از علائم اون بوی بد دهان هست. تومورهای مری به علت انسداد و تخریب بافتی میتونن با بوی بد دهان همراه باشن. بیماری بازگشت معدوی مروی یا همان رفلاکس مری به ندرت سبب بوی بد دهان میشه. در رفلاکس مری بویی که خارج میشه معمولاً شبیه بوی آخرین غذای خورده شده است. در افراد بالغ مبتلا به انسداد راه خروجی معده ممکنه بوی بد دهان
دیده بشه که با درمان آنتیبیوتیک فقط به طور موقت بهبود پیدا میکنه. گزارشات دیگه‌ای مبنی بر وجود بدبویی دهان همراه با اختلالات دستگاه گوارش وجود داره. در یک مورد دختر جوانی به طور وسواسی موهاشو خورده بود که باعث تجمع اونها در معده و عفونی شدن اونها باعث بوی بد دهان شده بود. در مورد دیگری فیستول روده ها در بیمار مبتلا به بیماری کرون که یک بیماری التهابی مزمن دستگاه گوارش هست باعث بوی بد دهان شده بود. اگرچه زمانی ناخوشی های روده‌ای به خصوص یبوست رو از علل بوی بد دهان میدونستن، ولی امروزه کمتر به این مسئله اعتقاد دارن. اما هلیکوباکتر پیلوری که یک باکتری هست به عنوان یک عامل بیماریزای شایع انسان ظرف چند سال اخیر توجه خیلی ها رو به خودش جلب کرد. هلیکوباکتر پیلوری شایع ترین عامل عفونی در انسان و در تمام نقاط دنیا و تمام گروه های اجتماعی اقتصادی دیده میشه. به نظر میرسه وجود این عفونت در طبقات اجتماعی پایینتر و کشورهای در حال توسعه بیشتر باشه. با افزایش سن میزان ابتلا به هلیکوباکتر پیلوری افزایش پیدا میکنه و علیرغم تحقیقات گسترده هنوز روش انتقال این عفونت به طور دقیق مشخص نشد و تصور میشه روش دهان به دهان و یا به احتمال بیشتر مدفوعی دهانی راه اصلی انتقال اون در دوران کودکی باشه. ابتلای حاد به هلیکوباکتر پیلوری هیچ علامت یا نشانه فیزیکی به همراه نداره و گزارش هایی مبنی بر وجود درد دور ناف و یا بالای ناف و یا پشت جناق، اتساع شکم، تعب و استفراغ با عفونت حاد غیر قابل اعتماده. ارتباط هلیکوباکتر پیلوری با التهاب مزمن فعال، زخم‌های 12 و سرطان معده مورد بحث و بررسی زیادی قرار گرفته. اخیراً این میکروب رو به عنوان عاملی برای بوی بد دهان معرفی کردن و نتایج جالبی هم به دست اومده. این میکروب رو میشه به روش‌های غیر تهاجمی، یعنی با آزمایش سرم شناسی با یک تست ساده خون و یا با آزمون تنفسی با کربن نشاندار و یا با روش‌های تهاجمی مثل اندوسکوپی و نمونه گرفتن تشخیص تونستن ثابت کنن ارتباطی بین این عفونت و بوی بد دهان وجود داره. اینکه چطور عفونت هلیکوباکتر پیلوری تولید بدبویی دهان میکنه هنوز مشخص نیست. تا به حال مطالعات و تحقیقات زیادی در مورد ارتباط این باکتری با بوی بد دهان انجام شده که مقالاتشون در کتابخانه‌های مقالات آنلاین یا مدلاین وجود داره. اگه تا حالا عضو کانال من نبودین همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنین تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.